برای کپچر کردن شما اگر بخواید DV کپچر بکنید یا HDV کپچر بکنید نیاز به هیچ کارت کپچری یا چیز اضافه‌ای توی اپل ندارید. همونطور که شما اینجا می‌بینید ما توی تصویر یک کابل فایر وایر داریم که یک طرف این کابل به اپلتون وصل میشه و یک طرفش به دوربینتون یا دکتون. من در مورد فایر وایر این توضیح رو خدمتتون بدم که سونی فایر وایر رو به عنوان آی لینک معرفی کرده، اپل اسم فایر وایر روش گذاشته. بقیه هم معمولا ازش به عنوان IEEE 1394 اسم میبرن. ولی هر ستای اینها یعنی فایر وایر، آی لینک و IEEE 1394 یکی هستن. در واقع یه تکنولوژی هن که هر کسی که اون رو برای دستگاه خودش درست کرده یه اسم تجاری خاص خودش رو روش گذاشته. اما هر ستاشون عملا یک چیز هستن و با هم کار میکنن. یعنی اینطوری نیست که مثلا شما بگین آی لینک با فایر وایر تفاوت داره. خب همونطور که گفتم شما این طرف رو به دوربینتون وصل میکنید، این طرف رو با اپلتون. فقط این نکته رو حتما در نظر داشته باشید که دستگاهتون رو خاموش بکنید. اگر روشن باشه ممکنه کارت فایر وایرش بسوزه. ده ها بار ممکن شما این کارو بکنید هیچ اتفاقی نیفته، ولی یک بار ممکنه بسوزه. اگر من اینجا یه تصویر بزرگتر داشته باشم ازش، بله. همونطور که شما اینجا می‌بینید این پورت در واقع خیلی شبیه این هست و مشخصه که این باید توی این پورت بره. پشت دکای دیوی، حالا DSR45، DSR11، DSR1800، پشت اونها هم یه همچین چیزی وجود داره که دقیقاً همون پورت فایر وایره، برای اینکه شما وصلش بکنید به فایر وایرتون، حالا چه توی PC چه توی مک. خب شما اگر این کار درست انجام بدید، یعنی این رو اگر وصل بکنید به اپل و بعد از اینکه وصل کردید دوربینتون رو روشن بکنید و توی فاینال کات بیایید فایل لاگ اند کپچر، باید یه همچین چیزی رو شما اینجا ببینید. به شما باید به نرم افزار اعلام بکنه که VTR اوکی، یعنی ویدیو تیپ ریکوردر شما اوکی وضعیتش و سیگنال داره. اگر شما کابلتون رو درست وصل نکرده باشید معمولا اینجا به شما نو سیگنال میده یا در واقع یه ارور میده. یه اشکال دیگه هم که ممکنه وجود داشته باشه تنظیم کپچر ستینگ شماست. کپچر ستینگ شما در واقع شما اینجا دیوایس کنترل دارید که دیوایس کنترلتون رو میتونید با کلیک کردن روش تغییر بدید. اگر شما با سیستم دیوی پال دارید کار میکنید حتما باید روی فایر وایر پال یا فایر وایر پال بیسیک بذارید. اگر NTSC هست یکی از این NTSC ها، و اگر دوربینتون پاناسونیک HD هست باید روی DVC Pro HD حالا فایر وایر 25 در 85 یا HD فایر وایر بگذارید. معمولا توی شرایط کاری که ما داریم عموما کار ما چون DV هست، البته الان من زمانی که شما دارید این تصویر رو میبینید نمیدونم کیه، شاید تکنولوژی تا اون موقع خیلی پیشرفت کرده باشه و HD شده باشه تمام استانداردها، ولی در حال حاضر که داره این ویدیو ضبط میشه و این خودآموز رو من دارم ریکورد میکنم، فایر وایر پال استانداردی که ما تو ایران بیشتر این استفاده رو ازش میکنیم. معمولا 90% دستگاه ها از طریق فایر وایر اگر وصل شده باشن وقتی شما فایر وایر پال رو انتخاب بکنید اینجا VTR اوکی به شما میده. اگر اوکی نشد اون رو بذارید روی فایر وایر پال بیسیک. خب از اونجا که من الان دستگاه هم رو شناخته و هیچ مشکلی هم ندارم میتونم این رو پلی بزنم و همونطور که شما میبینید شروع میکنه به پخش کردن تصویر من. قبل از اینکه بخوایم عملیات کپچر رو شروع بکنیم یک نکته فوق‌العاده مهم شما باید بدونید و اون هم جاییه که قرار فایل‌های کپچر شده شما توش ریخته بشه. فرض کنیم که از این دوربین ما تصویر داره میاد توی کامپیوترمون و داره ضبط میشه، در واقع داره کپچر میشه. خب کجا داره میریزه؟ توی یکی از هارداتون شما باید جایی تعیین بکنید که این تصویرها اونجا ریخته بشه. به صورت دیفالت و توی شرایط عادی این تصاویر رو دوربین شما توی داکیومنت، توی فاینال کات پرو داکیومنت
و توی کپچر اسکرچ اینجا یه فولدر درست میکنه و اونجا میریزه. من خودم توی مکنتاش اچ دی یه فولدر درست کردم به اسم تایم تو گت بیزی و این فولدر رو براش تعیین کردم که اینجا بریزه فایل ها رو. اما این تغییر دادن این کپچر اسکرچ چطور هست؟ من اگر بیام توی فاینال کات، شما اگر کپچر اسکرچ رو بزنید، همونطور که شما اینجا میبینید نوشته که time to get busy توی مکنتاش HD. حالا فرض کنیم که این روی اینجا نیست، من set رو میزنم، میام توی G5 هم، میام توی مکنتاش HD، میام توی time to get busy و هر فولدری که حس کردم برای کپچرم مناسبه اون رو انتخاب میکنم و چوز رو میزنم، همونطور که شما میبینید. البته خب اسم تغییر نکرد به دلیل اینکه قبلا انتخاب شده بود. معمولا بهترین روش اینه که شما توی هاردی کپچر بکنید که اولا جا به اندازه کافی داشته باشه و دوما سرعت بالایی داشته باشه. اگر شما دستگاهتون دستگاه جدیدی باشه، هاردتون ساتاست و سرعتش به اندازه لازم بالا هست، نیاز نیست که شما هارد دیگه تهیه بکنید. اما اگر دستگاهتون قدیمیه، جی 4 حالا یا جی 3 یا در هر صورت دستگاهی که هارد کندی داره، بهتره یه مقدار از هاردش سریعتر استفاده بکنید. خب همونطور که شما اینجا دیدید، من این فولدر رو انتخاب کردم، یا اجازه بدید من برم توی جای دیگه یه فولدر دیگه انتخاب بکنم، مثلا توی ورکس من ببینم چقدر جای خالی دارم. 40 گیگ من توی ورکس جای خالی دارم، پس توی ورکس یه فولدر درست میکنم و اینجا در واقع اون فولدر رو قرار میدم. اینجا من یه فولدر درست میکنم، اسمش رو میذارم Final Cut Capture یا هر اسم دیگه که دوست داشتید بذارید. من اینجا بذارم Final Cut Media و میام توی Final Cut Capture Scratch Set، میام توی Partition Works هم Final Cut Media و چوز رو میزنم، اوکی رو میزنم و اگر به همینجا برگردم شما میبینید که این ست فولدر رو بلافاصله برای من درست میکنه: Render Files, Capture Scratch و Audio Render Files. علتش اینه که ما اینجا گفتیم غیر از کپچر ویدیوی ما و کپچر صدای ما یا همون آدیو ما، فایل های رندر تصویر و صوت ما رو هم توی همین فولدر بریز. واقعیت اینه که شما اگر روی دستگاهتون دو تا هارد داشته باشید، یک فولدر رو انتخاب بکنید برای رندر تصویر و صداتون، مثلا این فولدر، و یک فولدر رو انتخاب بکنید برای کپچرتون مثل این Final Cut Media، خیلی بهتره و از سرعت هر دوتا هاردتون میتونید بیشترین استفاده رو بکنید. طبق همین حرفی که من اینجا زدم، من میام اینجا این فولدر دوم رو set رو میزنم، میام توی G5 Macintosh HD و time to get busy. اینجا میزنم ویدیو رندر ها و آدیو رندر های من رو توی این فولدر انجام بده، نه توی این فولدر. پس الان من کپچر هایی که انجام میدم، فایل هایی که کپچر میشن، میرن توی فولدر Final Cut Media و کپچر اسکرچ، و فایل هایی که دارن رندر میشن میرن توی Macintosh HD Time to get busy. من اوکی رو میزنم. از این لحظه به بعد ما میتونیم کپچر رو شروع بکنیم.